بیش از 50 خانه و بناهای معموری جماعت‌های چارکوه و سرخ اسفره که بر اثر مناقشه خونین شب 27 و 28 ینور قسماً یا پره تخریب شده بود تا حال برقرار نگردیده است. مقامات ضرر آن را نزدیک به 2 میلیون سامانی حساب کرده بودند و به گفته ساکنان بارها آمده وعده جبران کردند. در این خانه‌ها بیش از 240 نفر اقامت می‌کنند. همین وعده داده برفتن که آباد میکنیم گفتن خیلی عمده برفتگیشون به همین استفاده است یا خیلی چی باینه یادم کردی نه اون میخوام که تسر یادم کنن همین جانکومو دامده شینم میگه یگانه بنگاه طبی در دهه سامانیان هم در آن جنگ حمله تیر و توپ قرار گرفت و بعد آن دیگر فعال نگردیده است. ساکنان بیش از 3000 نفره این دهه برای طبابت به خانه طبیبان یا به بیمارخانه مرکزی می روند. غیر این چند بینای آشخانه، نانپسخانه، مغازه و دیگر انشاءات یاری رسان آسیب سبک دیدند. خانه های نیز هستند که در این تنش ها بارها هدف قرار می گیرند و صاحبانش دست و دل دیگر باره بنیاد کردن آن را ندارند. من مثال پول لیشیم نیست که هر گفته اینا بامبیت کران گیرن من اولش کرده وای کران گیرم دوست ما اینجا آباد کرده وای کنم باز زده با امریکای کنه دیگر من زندگی ما وی ما اکثر این ساکنان حولیه‌شان را با پول از مهاجرت مهنتی در روسیه کار کردهشان ساختند و برایشان این تلفات خیلی گران است. یک خانه نوساخته تختبای کریموف که حالا همراه عائله‌اش در روسیه است با مال و اموالش سوخته است، ولی برادرش میگوید با برگشتن آنها در این وضع برای زیستن عذاب میکشند. خانه سوخته. ساکنان طلب دارند که مقامات هرچه زود خانه‌هایشان را تعمیر و بازسازی کنند تا از سرسانی و بیجایی زودتر رهایی یابند. مقامات تاجیکستان رسما نگفتند که کی خانه‌های ساکنان را ساخته می‌دهند. این سبب می‌گردد که ساکنان از این منطقه‌ها کوچ بندند. سبب مناقشه و دعوا و خونریزی بیشتر از 400 کیلومتر مرز تعیین ناشده تاجیکستان و قرقیزستان است. دو طرف در مدت 30 سال نتوانستند در این مسئله به موافقه برسند. جنگ و دعوا هم اساساً برای زمین، راه و آب و منابع طبیعی سر میزند. فرزان محمدی، رادیوی آزادی، شهر اسفره.